سر درست کردن این من دهنم امروز سرویس شد. حتما ویدیو رو تا آخر ببینید. همین الان لایکش. اولین کاری که باید بکنیم خرید متریال مورد نیازمونه. رسیدیم به متریال فروشی. کدومش به کارمون میاد؟ از این لولا، از این لولا، از این پروفیلا، لوله بزرگ که نه. پروفیل 4 در 4 هم خوبه. ولی به نظرم این لولا خیلی خوبه. بین این دو تا گیر کرده بودم که نظر قطعیم شد روی همین، چون همشون از لوله استفاده کردن، ماشین آمریکایی. میگم اینا سبکن. آره آره وزن شوکه سبکه. سبک بودنش یعنی که این نازکه، ضخامت کمی داره. اینم داشتی ولی این فکر کنم کامله. همین آره همینو داریم. اینو حسابش کنیم 180000 تومان شد. 2 متر 10 تا سبک. من اینو اینجوری گذاشتم توی ماشین. یا خدا خب این اومد اینجا. حالا باید بریم برای نقشه کشی. خب من ماشین رو آوردم اینجا برای مدل سازی جلوش. قسمت جلویشو کامل باید مدل سازی کنم. یه دونه نیو اسکن میزنم و اسمال آبجکت. سایزشو درست میکنم جایی که میخوام وایسم و باید چند دور دورش بتاقم تا توی نرم افزار اسکن بشه. خب یه دونه خروجی بگیریم. اینا این تقریبی شد. ولی خب تا خروجی آخری معلوم نشه مهم نیست. اینکه این زیرو ما خوب نگرفت. یه دونه خروجی بگیریم. بچا یه همچین چیزی شد. من الان گرفتم ازش. خب تقریبا اوکیه. ولی خب به کار اون میاد. همین خروجیشو میگیریم و میبریم توی نرم افزار. بقیه کارش روی نرم افزار انجام میشه. حالا معجزه رو میخوام بهتون نشون بدم. ما آردی آوردیم توی نرم افزار. چطور ممکنه؟ و الان میتونیم طراحی‌ها رو روش انجام بدیم. حالا توی گوگل سرچ میکنم امریکن پلیس کار و یه عالمه عکس میاد. دقیقاً این یعنی یه عالمه ایده و ما یه همچین چیزی باید برای ماشینمون بسازیم. پس دقیقاً از همین الان طراحی‌ها شروع میشه. برای اینکه طراحی دقیق‌تر بشه نیاز به یه سری اطلاعات دیگه دارم، مثل عکس از نمای دور از جلو و بغل آردی. یعنی که اینقدر فاصله میگیرم از آردی، میذارم روی گوشیم روی فوتو ضرب در 3 یا حتی بیشتر و دقیقاً از نمای جلو. این یه عکس، عکسام از کنار باید بگیریم. میایم دور، اینجوری خیلی حرفه‌ای‌تر میتونیم ازش مدل سازی بکنیم براش. ولی یه نکته‌ای رو باید رعایت کنیم. توی صندوق عقبش جواب‌ابزارم کوشت. قسمت قبلی داشتیم مسافت بین دو تا شهر رو بدون اینکه از آسفالت استفاده کنیم میرفتیم. جواب‌ابزار اونجا استفاده شد ولی الان نیستش. ویدیوش ندیدین بالا میاد بزن روش ببینید. اینا شش فوق مترو می‌خواستم. حالا نیازه که یه اندازه از ماشین ما بگیریم. میتونیم اینو بگیریم که مثلا 52 تاست یا اندازه چراغی چیزی که بعد توی طراحی به کارم میاد. مثلا از این گوشه تا این گوشه، از این گوشه به اون گوشه 77 تاست. یه همچین اندازه‌ای 77. حالا یه دونه از این عکس‌ها رو می‌بریم داخل اینجا. چاجه که اون اندازه 77 برای مچ کردن اینجا بود. اندازه این عکس الان اندازه واقعی آردیه. 500 میلیون بار توی ویدیو هم توضیح دادم وقتی یه عکسی جسمیو میبره توی نرم افزارتون دلیل نمیشه که اون اندازه‌اش واقعی باشه. اندازه‌اش کوچیک بزرگ میشه. اما اینجوری اندازه‌اشو به واقعی نزدیک می‌کنیم. راستی سابسکرایب کردی؟ همین الان کانالمو سابسکرایب کن. مهم خیلی انگیزه میده. حالا توی این مرحله اندازه لوله رو می‌گیم که رفتم لوله 5 خریدم دیگه. ببین اینقدر عدد میاد تو ذهن آدم فراموش می‌کنه. من نهایتاً از نمای جلو یه همچین گاردی شد و از نمای بغلم قرار این شکلی بشه ولی توی اینجا ورق پر میشه و لوله میخوره. بچه‌ها از نمای جلو همچین چیزی شد، از نمای بغلم یه همچین چیز خفنی. حالا بعد اینو برداریم ببریم توی اون قسمتی که مدل سازی کردیم، بولد بزنیم به جلوش ببینیم چه شکلی میشه. بیاید قبول کنید که کار سختی دارم. هم دارم توضیح میدم، هم دارم طراحی میکنم، فیلم برداری میکنم. ممکنه یکم استرس داشته باشم ولی خب انجامش میدیم. خب این از مدل سعودی بود و اینم از گاردش. بیا نصبش کنم و نهایتا توی نرم افزار یه همچین چیز خفنی شد. خداوکیلی رو خوب ببین خیلی خفنه. حالا باید بریم ببینیم چجوری میتونیم اینو بسازیم. حقیقتا من تا حالا لوله خم نکردم ولی نقشش حرفه‌ایه. این نقشه‌ایه که داره، اندازش هم میتونید دوباره کپی کنید حتی. ولی خب بریم ببینیم چجوری میتونه از این نقشه استفاده کنه اون لوله رو خم کنه. طول این لوله مجموعاً شد 1 متر و 160 تا که احتمال میدم کم بیاد. یعنی ما بازم باید بریم لوله بخریم. برای این دو تا لوله جلویی ها که داریم لولهمون کم میاد. از اونجایی که نمیدونستم چجوری باید این لوله رو خم کنم و پیش اینکه خم کنم چیزی که داشتم و نداشتم و جمع کردم و رفتم توی شهر ببینم کسی رو پیدا میکنم کمکم کنه. به نظر که این دستگاه است برای خم لوله. حاجی روخ ماشینو موس نیاوردم. موس نیاوردم. شت میگم موس داری؟ موس بدون موس با این نرم‌افزار نمیشه کار کرد. دست در نکار زیر موسیشه. حالا ما باید اینو باز کنیم. البته همینجا باید نقشه‌شو بگیریم. از اینجا یه کات باید بگیریم دور این لوله و اندازش در میاد. کدوم جا بود؟ این ورقه گارد جلو بده. نگاه کن ببینم کجا بود.
گارد نگاه، خداییش گارد ببین خیلی خفنه. این ورقه توشو میخوام در بیارم، یعنی نقشه‌ش یه دقیقه بگیرم، یادم رفت نقشه رو، همینجوری اومدم. آردی گیر افتاده. نه صاف و صوفه. خیالت راحت. خدمت شما. اینم درشو ببندیم، اینم موس بغشو بالا انجام میدیاره. آره یه دقیقه بس تعلیم دیگه. خوری که اینجا نمیخواد. بابا من لباسام همه کثیفه. آره خیلی سیاه. گرتو هم آهنن دیگه. میدونم بابا اصلا دستگاه بلند میکنه گرتو. لیزر آوردم دستم. لیزر آوردی؟ من نه. کی؟ تلفن اونم نه من زیاد کار چیز ندارم، ریزه کاری ندارم دیگه. بعد دستگاه خود در میاره دیگه، ما با هم آشنا میم راحت. دوروشن چه؟ من این ورقه ساره این دوه. حالا این یه نوع شابلونه که راحت به وسیله این میتونه اونو دورش بتابونه. یه اندازه هم نمیخواد. سلام. الان داخل ماشینه. آه باید نصفش کنم. نه دیگه چیزی نیست. نه بابا زیادم میام. ولی بذار بگم چجوریه. باید نصفش کنیم. اضافهشو باید بذاریم پایین. یعنی تا اینجا باید بیاد. الان اوکیش میکنه. توضیح خیلی قشنگی. بذار کنیم. دو تا میخواییم. آره. خب این یکیشو من اینجوری برات گفتم کنجا بزنم، خب یکیشم رو این برات. نه یه دونه دور این باید بخوره. اینا فقط دور اینا دور این جلوش نمیخواد. نه اینجا داخلش نمیخواد. از اینجا خم بخوره بیا تا اینجا. یکم باید صبر کنی، معمولا همون لحظه کارو تا انجام نمیدن. یکم باید صبر کنی دیگه. این تفلونیه. آره جواب میده دیگه. این چون تفلونیه شلون که جواب. آره چون تفلون خواره. البته نه لوله چیزا، لوله سبکه. میخواد با لوله این تفلون بده. بعد باید نصفش کنیم برامون یکی. آره خمشو بزنم دورو بزنم، یعنی کلشو خم کنم. باید خم بخورم. اینجاش اینجاش تاپ ها، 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 قشنگ باید بشینه دوری. عجل نگم میدینه بیر منو برد دفکر کنم. این یارو باید آقای وایسیم یه دونو بزنیم. آره یه دونش بزنیم. نه نه این بر باید باشه، این برش باید اضافی هست، اون برش پیت باید ببوریمش. آها میپرسیدم ازاد یه جوری بگیریم که مثلا زیاد تیز نباشه، خراب نشه. آره دیگه باید بقیش میشینه روی این. آره آره آها. آره دیگه باید پایین ترش بازم خم بزنیم. اگه له شده ایب نداره. آره اصلا چیز آقا بشینه روش. ها با این فلزیه. آره این بهتره. با اون میزنم. آره خیالت راحته. یه تو شل کن. خیلی قطرش بکنم زیاده. بله مشاهده میکنم ری تو لوله و گفت که این تا میشه و ما اینو نمیتونیم انجام بدیم. گفتم داداش لوله ما خراب کرد. این چیزا رو هم داره دیگه. ضرر اندر ضرر شدیم. ولی اگه خداییش کارتون فنیه، میبینید یه چیزی رو تا حالا انجام ندادید، قبول نکنید که خرابش کنید همینجوری. ضررش به من خورد الان مثلا. این برای پلن بی. البته بگم پلن سی هم وجود داره. پلن بی این بود که من زانویی بگیرم و با زانویی این کارو بکنم. یعنی که ما یه تیکه ببریم پیش بدیم به زانویی، زانویی بعدی اینجوری با زانو درستش کنیم. پلن دوباره برگشتیم روی پلن A. پلن A همون خمکاری بود. ما که اینو زدیم خم کردیم. خیلی ببخشید. بدیم توش. بذار بدیم یکی دیگه میگن کارش خوب. بدیم اونم ببینه توش. پلن A درست شد. بعد به من میگن چرا تولیدو گذاشتی کنار؟ خب تولید با این تکنولوژی که تو شهر ما داداش فقط لوله راست میشه تولید کرد و بال راست خم و اینا نمیتونیم بزنیم. پایین خم دستیت. آره پلن ای دوباره با شکست مواجه شد. یه جایی توی اون اول ویدیو گفتم خودم الان یه جوری درستش میکنم یاد بگیری، دقیقا برنامه‌ام همون بود. ولی الان بدون معطلی میریم روی پلن سی. اگه بخوام با پلن سی آشنات کنم راه‌های تکاری خودمه. بله یکی از طرفدارا درخواست کورس دارم. کورس انداخته شد و هایتو برنده شد. اصلا نگران نباش آردی عزیز، من همیشه 500 میلیون ایده تو سرم هست برای نجات راه. اصلا اینا رو ببینم بهش میخوره. این شکلی میشه دیگه. آره همه جعبه ابزار رو باید بیاری. اینو میذاری اینجا. صدا تصویر ناهماهنگ شد در صورتی که همون لحظه که داشتم کار انجام میدادم داشتم حرف میزدم. این دستگاهیشو اصلا کلا این کارتون رو برمیاری میاری خمو نگاه. میذاریش اینجا جعبه ابزار رو تام میاری میذاریش اینجا. پلن سی با همین قیافه من شروع میشه. پلن سی اینه که شما اینو میذاری اینجا. خب اول خم علامت میزنی میچرخونی تا آخر خم علامت میزنی. خب بعد ما الان یه همچین فضایی رو داریم، فضای کاری ماه. اوکی مینی فرز رو باید بیاریم بزنیمش به برق. اگه گوشی دارید به میکروفونشون پلیسه میخوره، بذاریدش تو جیبتون یا یه جای دیگه دور از پلیسه. و حالا باید اینا رو چک چک بزنیم. اگه از این استفاده کنیم بهتره، هم بزرگتره. اما باید همچین چیزی رسیدیم.
دو تا دیگه از اینا باید 100 تا خم داره. 100 تا. بچه من از قسمت کار با دست این کارو کردم. من خود دستگاه از این بقیه‌شو باید خم بزنیم. بچه بعدی این یکی شد. حالا فقط باز کردم درنشو بقیه‌شو باید با این استیل وره شکاف بزنیم تو پایین. چه افتضاحی شد. بسیار سخت بود. این یکی هم درست شد. نمایشش. فقط کافیه که پاته بذاری روش. اینا از این طرفش اینا بعد جوش میخوره خیلی میزون میشه مونده یه دونه دیگه ولی مشکلی که هست من تمام اینا رو تموم کردم خوش از خدای چیزی دیگه میخواستم یه دونه استیل وور نو خدایش کاری نداشت ساده است قسمت سومش هم مثلا همین میسازم بعد دیگه بعد وایسیم اسبش هم استیل وور رو شارژ کنیم هم لوله بخرم که ادامهش دیگه جوشکاری کنیم و بسازیمش نهایتا همین چیزی شد که دقیقاً میشینه روی اون و بعد بعدش بریم برای مرحله جوشکاری تمام اینا تموم شد چیزی که من ای ساختم که یوتیوبرم چیزی که یک کسی ساخته که صنعتیه من یوتیوبرم اصلا کارم نمیشه حالا ما باید اینو خمش کنیم یعنی که باید بتابونیمش دوره اوکی چجوری میتونیم کارو بکنیم بله این اتفاق نمیفته چقدر خاطر من یه صفحه استیل وور کوچیک داشتم استیل وورم کو حالا دیگه زور استیل وور گیر نمیاد ای زور خب یه زور بزنم ببینم اوه خم شد واو خمو نگاه کن ناموسم خمو نگاه کن ببین از این ورش البته باید چک کنیم ببینیم میزونه یا نه خب یکم دیگه میخواد این میخوره به این ولی خب بازم کمه این ورش میزونه انصافا زیر کار نگاه کن جلوی کار نمای کار بچه ها ماسک هم پیدا شد حالا باید بری چارپایت رو بیاری از اینجا بگو خب این میخوره اینجا اتصال برقرار میشه خراب کاری شد بچه ها این شد من این کنار جوشش دادم که این مثلا نمای سمت چپ ماشین باشه اون یکی برعکس جوش میدیم نمای اونوری ماشین باشه اینجوری مثلا از کنار که نگاهش میکنی صافیش این وره و حس خوبی داره یه تست نکنیم البته همونطور که گفتم میخوره این نمای کارو میگیره سوپر رو نگاه به 206 هم میاد آبی بزنیمش به 206 نظرته؟ واقعون شدم آه هوایی رو نگاه آهن لوله بخریم و زنگ برش چطور ممکنه بازه؟ بسته است اوه حاجی بارون گرفت بریلم برزم و موتور جوش هم همه توی بارون هم یه عالمه از اینا گرفتم به کارم میارم حالا بریم آهن بسونیم حالا که آهن فروشی بسته است نمیتونیم آهن بخریم بیا این حرکت رو انجام پول لوله‌ای که نیاز داریم رو بگیریم تا وقتی میریم آهن بخریم اندازه بگیریم به میزان مورد نیازمون آهن بخریم یه دونه‌شو که ساختیم میمونه دو تا از این بلنده و یه دونه دیگه این بعد 3 متر این دو تا میشن یه دونه اینم که 1 متر خورده‌ای بود یعنی حدوداً باید 4 5 متر ما بگیریم ولی خب فقط 3 متر دیدن یا 6 متر 3 متر که برامون کمه 6 متر یه شاخه است آهن فروشی باز رفت آقا ببین لوله چی گیرمون میاد فکر کنم این کافی متر چند متر 6 متر یعنی متر پیدا کردن هر خب چند تاست؟ 11 کیلو 600 بریم حساب کنیم خب ببرم من آره 5 متر لوله رو چجوری با 200 ببریم 200 خودش 5 متره الان ببین چجوری جاش میکنه 206 نازنین دستاییم اینو بدیم جلو اینو بخوابونیم این طرف اینو یکم بخوابونیم نه خب اینو باید در بیاریم حالا باید اصلا برگردیم سر جای خودش او شت نزدیک بود بره تو شیشه خوردش کنه این کار خیلی خطرناکیه قطعا فکر اینجاش نکرده بودیم چیکار کنیم واسه چیه برای خودش باید باشه خب بزوش بگم اینم میاد نه خیلی 6 متر 5 متر فکر نکنم نه جواب نمیده ولی خطرم داره اعتماد در من خودم 141 داره آخه خود... چیز خطرناکه فرش دیدی فرش من باش بردم با این 206 خب بی زحمت اینو میکشه اینو میارم خب آه بری پایین با بیا خوب شد خب اوکی حالا یه چیزی ببرم بهش احتیاج نیست فقط بیا چه کار خطرناکیه یه کار دیگه هم میشه کرد از تو شیشه ردش کنم اینجوری راحت نه که نه اینجوری آخه خیلی بیرونه آها حالا شد حالا چه جوری درو نگه داریم پایین با این کشه میشه وایساد بله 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 بفرما اینا هستی ماشین کاره نه رو آینه است آینه هم مشکل نداره یعنی پول یه بالا دیگه یه رسو رو بارو بره آره اینا هست نه بابا چیزیش نیست آینه الان یه دو تا پولشه بده پول چیزیش نیست دست در نکنه خب این از این خیلی کار خطرناکه نگاه کن کارهای خطرناک نکن داداش صدا رو گوش کن تازه اگزوز هم بسته است آقا
بچه ما رسیدیم. انصافا من زیاد از توی چیز نیومدم، تو شهر نیومدم، انداختم رامو دور کردم از کوچه پس کوچه ها اومدم که خلوته. آردی گرامی همه وسایل دوباره بنا شد، من استارت کارو میزنم ولی دیگه از جزئیاتش باز فیلم میزنم. بودن یک ساعت این قضیه طول کشید. کیفیت کارو نسبت به قبلیه ببینید چقدر بهتر شد. حالا وقت پیشکاریه، هر چی میخوام توی ویدیو مثلا یکم با کلاس باشم فلان باشم اصلا نمیشه، سبک من نمیطلبه. نگاه کن وضع زندگی من رو، لخت کارشی وایسی کار کنی. مرحله بعدی جوشکاری بود که اونم حدوداً یه رو وقتمو گرفت. حاجی عجب چیزی شد، انگار شرکتی این رنگ بشه کسی نمیفهمه. دستسازه بکنم؟ البته هر چی باشه به پای کار دستگاه نمیرسه. حالا میرسیم به قسمت جذاب کار. من جلوی اینجا رو بگیرم برای اون دوتا بلنده. چقدر؟ 120 تا. 120 تا خوبه. کم بلندتر 130 تا. کمه. اساسا میگم کاپوت چقدره؟ یه ذره بزرگتر از کاپوت 140 تا است. خب ما یکم هم از بغلای ماشین داریم. 150 تا. حالا دیگه 150 تا باید بگیریم. دوست 150 تا می‌خوایم که از توی اون سوراخ‌ها رد بشه. از توی این دو سوراخ رد شه. چیز اضافه مون که ما داریم چیز خری شد، یعنی چیزی داریم اندازه‌اش رو باید میزون کنیم و فکر کنم یه تکل بزنم. یه اندازه برای توی لپتاپ بگیرم، نمیدونم خوب میتونید ببینید یا نه. 725 تا 730 تا من میگیرم. اول یه کاری باید بکنیم، خمای اینا رو بزنیم. اینجوری خم میشدن داخل سمت داخل دیگه. اول باید اینا رو بزنیم بعد جوشکاریش کنیم، چون جوشکاری کنیم دیگه نمیتونیم کارو بکنیم. مرحله بعدی برشکاری و خم کردن لبه های اون میله های بلند بود که نهایتاً یه همچین چیزی شد. اگه ببینید یه ذره اینجا چاک کرد. حالا نوبت جوش دادن اون چاک ها بود که اونم حدوداً 5 دقیقه 10 دقیقه طول کشید که اینم شد نتیجهش. و این دقیقاً با جلوی این ماشین مچ. حالا نوبت جوشکاری کل مجموعه به هم دیگه رسید. میزون کردنشون یکم سخت بود ولی خب تونستم و انجامش دادم. تا الان که همچین چیز خفن و گنگی شده، بریم یه نگاه رو ماشین بندازیم ببینیم چجوریه. و بچه‌ها من یه جوری نگاش داشتم بد نشد. اوکیه، فقط باید میزون بشه و جوش بخوره. این شکلی نیستا، این شکلی میاد جلوتر ولی گنگ میشه. بلاکشم برمی‌دارم میزنم به این، شاید چند تا چراغم اینجا خورد. حالا بحثی که هست من چجوری اینو یه نفری جوش بدم و فیلم بگیرم. اصلا یه حرکت اسمی میزنه، ببینیم جوشکاری اونجا هم محکم میکنه جوششو، هم یه دقیقه با هم دیگه اون زیر جوشش میدیم و میایم دیگه. به شدت سنگینه. خب این شد. حالا چجوری با این صدا و این تشکیلات من تو شهر برم؟ سوپر رو نگاه، پروژه اینجا افتاده، رها شده. خواستم برم جوشش بدم ولی گفتم بذار فردا باشه که نور داشته باشیم، چون نور رو داشتیم از دست میدادیم و من واقعا حوصله نداشتم. یه نفری نمیتونست نور رو میبینم، یعنی که صبح شده. حالا ما توی روز دومی، من اولین روزی که تو ساعت 9 و نیم خوابیدم از بس که دیروز خسته بودم. من 5 و نیم صبح بیدارم. بریم جوشش بدیم. فاک، روشن نمیشه، باتریش خوابیده. من یه نفری چی جور کل بدم؟ میگه دیروز خوب بود. اوه نزنه بودی بیس. چیکار کنم؟ یه باتری به باتری نکنیم. من کابل نداشتم، باید با همین یه جوری درستش کنم. قرمز رو میزنیم به مثبت، نمیرسه که. فاک، خواب رسید. خواب بکنم جواب بده. سوال نپرسه صلوات. جوشکاری کنم با اینم بشه دیگه. دو پمپ بنزین شما. اوه فکر کنم قطع بوده این. الان انگار اصلا وصل شد، انگار بس باتریش مشکل داشت. آره وصل شد. یس یس. با این وضعی که من دارم فقط باید کوچه پس کوچه برم. دیدش هم خیلی نازکه. واقعا خیلی مراقبم که چون خیلی صدا میده. بعد قیافش عجیب غریبه، ترمز درست حسابی نداره، تو شهر باشم. آجی شیت، گارد کو، پشما، گارد افتاد، فاک، گارد افتاد، نیستش، یه چیزی اونجا میبینم، داشت گریم در میومد، وای، آما رسیدیم، پیش دوست عزیزمون، اینجا باید جک بزنیم، یکم بیاد بالا دسترسی داشته باشیم. بچه ها اینجا ضعیفه، این خیلی ضعیفه، باید یه چیزی اول به این جوش بدیم، بعد میله رو به اون جوش بدیم که کنده نشه. اون اقلی اونو باید دورتا دورش جوش.
زنم عقب جلوی چی فاطمه اینجا خونه اون هنوز نمیخوای گوشش بده آره این الان خاله مثلا دو تا مرکز یه ساعتی طول کشیده خیلی شاسی ماشین ضعیفه داریم شاسیاشو اول محکم میکنیم که اینو جوش دادیم همه چی با هم کنده نشه توی ضربه این محکمه ولی دیاق لنده خاطر همین ما باید یه تصمیمی از اینجا جوش بدیم بزنیم به این دیاق بالایش این لرزش کم بشه پایین ماشین رو پاره نکنه جوشاشو خمش بزنیم جلو پنجره رو باید در بیاریم این دیگه این چیزه اینه که ما اینجا پیچ کنیم اینم اینجا جوش بخوره دیگه این جلو پنجره رو نمیشه در آورد دائم میشه حتی اگه این پیچا رو باز کنیم نمیشه چون این ور جوشه اتفاقا دیگه عادت کردم نگاه کن لقه این خیلی کمک میکنه بهش اوه چه چیز خفنی پشمام چه چیز خوبیه این زورش نمیرسه این داره بهش فشار میاد پشتش پلاستیک دوبله ولی خوبه خیلی محکم شد میخوای تک حال بزنیم اونم اوکی کنین دوتا شما بیام بالا الان اینجوری دیگه آوردمش بالا نه به سفری به پلاکه بیا بیا آره ای نه پلاکی باید در بیاد نه دارم نگاه میکنم بیا اینجا خوبه آره خوب بزن با این از این بزن سفت و محکم شد اول این پلاکه رو در بیارم بزنیمش به این میله کاموس اینه که پلاکش اینجوری آره آره آفرین با زنجیر میزنم من تو تکال بزنیم چیزایی که من جوش ندادم کامل بشه محکم بشه چه طولی داره ماشین نگاه دیدمونم زیاد نگرفتم نیم ساعت راهمو طول کردم که فقط چون زهره سرزمه نکنم توی شهر تقریبا اینجا بافت روستاییه خونه خیلی کمتر است حالا باید توی این مرحله رنگ کاریش کنیم آیا چه رنگی بهش بزنیم چیزی که میخوایم اینجاست چه روز قشنگیه قبلش باید از این پلاستیکا بزنیم بدین شکل خب این تقریبا اوکی شد رنگمون رو اسپریم کمه اوه چه رنگی خب تموم شد بریم با هم آخر برای شمایی که تا آخر این پست اومدی و حتی میکس هم رد کردی شما صبر و قدرت خیلی زیادی داری معروف‌ترین ماشین ایران قراره بشه من که خودم خیلی خوشحالم که تونستم یه ماشینی بسازم که اصلا جنگه خیلی خفنه چاکریم که تا اینجا اومدی کامنت انگلیسی فراموش نشه خداحافظ تا قسمت بعدی